سلام، علیسان محمدنیا هستم. میخوایم در این جلسه این قطعه رو در سالیدورکس طراحی کنیم. این قطعه رو از اینجا شروع میکنیم، یه تیغ شکلی میکشیم، بهش ارتفاع میدیم و بعد اینا رو روش طراحی میکنیم. پس میدیم تو سالیدورکس یه دونه نیو پارت درست میکنیم. تاپ پلان رو اسکچش میکنیم. دوتا مستطیل ساده میخوایم تیمون رو با دوتا مستطیل بچشیم تا کارمون راحت‌تر بشه. یه دونه مستطیل اینجا و یه دونه از این مستطیلا اینجا باید بچشیم. حالا ما این مستطیل رو در وسط قرار میدیم، ورتیکال رو میزنیم، بعد میریم به اندازه هاش نگاه کنیم. قبل از اینکه به اندازه هاش نگاه کنیم یه بار کنترل 7 رو میزنیم تا ببینیم این تی رو ساختیم مثل این تی هست یا نه. الان بله هست. پس میریم به اندازه هاش نگاه میکنیم. عرض این مستطیل 18 میلیمتر و عرض این مستطیل 30 میلیمتره. ما میریم این دوتا اندازه رو میزنیم. 18 میلیمتر و اینجا هم میدیم 30 میلیمتر. خب ما بهتره به اسکچمون مستقیم نگاه کنیم، مدل خوب تر میشه. بریم اندازه دیگه نگاه کنیم. از اینجا تا اینجا باید ما 140 رو منهای 68 کنیم تا از اینجا تا اینجا به دست بیاد و طول این مستطیلمون 65. اینجا 65 و اینجا 140 منهای 68. پس میریم تو سالیدورکس، اسمارت دایمنشن رو انتخاب میکنیم، به اینجاش میدیم 140 منهای 68. به اینجاش هم میدیم 65 میلیمتر. چه رو میزنیم و میریم تو قسمت فیچرز، به این ارتفاع میدیم. ارتفاع به سمت بالا این دوتا مستطیل. حالا میریم ببینیم چقدر باید ارتفاع بدیم. ارتفاع این برابر میشه با قطر دایره بزرگ. قطر دایره بزرگ 60. پس ما ارتفاعمون رو 60 میکنیم. بعد اوکی رو میزنیم. خب ما این تی حالتی رو درست کردیم. الان بهتره یه دونه مستطیل اینجا بکشیم، بعد این دوتا دایره رو طراحی کنیم. پس اینجا یه دونه اسکچ درست میکنیم. یه دونه از این مستطیلا از این نقطه شروع میکنیم تا اینجا ها، بعد میریم به اندازه هاش نگاه میکنیم. اینجا 68 میلیمتر و عرضش هم 28 میلیمتر. 68 در 28. اسمارت دایمنشن رو انتخاب میکنیم، عرضش میدیم 28 میلیمتر و به طولش هم 68 میلیمتر. بعد میریم به این تو قسمت فیچرز تا آخر ارتفاع میدیم. ریورس رو میزنیم، بعد به برش ارتفاع بدیم، بلیندم میکنیم ترول تا آخر ارتفاع بده. بعد اوکی رو میزنیم. خب الان ما اینجا دونه مستطیلمون رو چشیدیم. من دو تا دایره، یه دونه اینجا بتونم اینجا بچشیم و بهش ارتفاع بدیم. اول میایم دایره اینجا رو میچشیم. دایره بزرگ باید بچشیم از وسط تا این نقطه. دایرمون رو چشیدیم. الان میریم به نقشمون نگاه کنیم. ارتفاع کلش 48 میلیمتره و فاصله از این سطح تا این سطح 10 میلیمتره. میریم این دوتا اندازه رو میزنیم. الان باید به این ارتفاع بدیم. بریم تو اکسترود باز،
دایرکشن اول اینترو رو میکنیم بلیند و بهش 10 میلیمتر ارتفاع میدیم و دایرکشن دو هم فعال میکنیم و بهش 38 میلیمتر ارتفاع میدیم، یعنی کلش میشه 48 میلیمتر. بعد اوکی رو میزنیم. ما این آسمانه رو درست کردیم، داخلش یه دونه دایره بششیم و تا آخر سوراخش کنیم. مرکز این دایره یه دونه دایره دیگه میششیم به قطر 20 میلیمتر این رو تا آخر سوراخش میکنیم. بلیندو میکنیم رول تا آخر سوراخ بشه. ما این دایره رو چشیدیم. الان ما اینجا دونه دایره بششیم. اینو یه بار به نقشه‌مون نگاه کنیم. اصلا چون اندازه از این سطح تا این سطح رو نداده ولی به کلش اندازه داده، ما بهتره تو وسط یه دونه اسکس درست کنیم، همون رایت پلن رو اسکسش کنیم و به دو طرف به ارتفاع 50 ارتفاع بدیم. پس میریم رایت پلن رو اسکسش میکنیم، یه دونه دایره در وسط تا این نقطه میچشیم و میریم تو فیلتر این رو دو طرفه ارتفاع میدیم، یعنی باید بلیندو کنیم مید پلن به طول 50 میلیمتر. بعد اوکی رو میزنیم و اینجا هم یه دونه اسکلت درست میکنیم، یه دونه دایره در مرکز این دایره میچشیم، میریم به اندازه این دایره نگاه میکنیم، قطرش 25 میلیمتره. 25 میلیمتر رو میزنیم. بعد اینو تو فیلترز تا آخر کاتش میکنیم. ترو اول میمونه و دوچه رو میزنیم. این میره باید نقشمون نگاه کنیم. الان همه چیز رو طراحی کردیم، فقط بهش رنج بدیم. به کلش باید رنج چرمی بدیم. پس میریم تو سالیدورکس، میریم روی این کلیک راست میکنیم، دوباره این رنج رو انتخاب میکنیم، رنج چرمی. رنجمون اینجا نیست، پس از اینجا میریم انتخاب میکنیم. تقریبا همین رنجه. پس اوکی رو میزنیم. میریم یه بار به نقشمون نگاه کنیم. به این فیس ها رنج توسی داده. پس میریم تو سالیدورکس، کنترل رو نگه میداریم. اون فیس هایی رو که میخوایم رنج توسی بهش بزنیم رو انتخاب میکنیم. بعد روی یکی از فیس ها کلیک راست میکنیم و اینجا فیس رو انتخاب میکنیم. تو میخوایم به فیس ها رنج بزنیم. اینجا رنج توسی، همین رنج خوبه. چی رو میزنیم؟ یه بار کنترل تف رو میزنیم تا قطعمون رو به شکل ایزومتریک ببینیم. یه هم قطعمون رو سیو میکنیم به نام T27. کدین سیو رو میزنیم. این ویدیو به پایان رسید. اگر از ویدیو خوشتون اومد ویدیو رو لایک کنید، کانال من رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو به دیگر رو معرفی کنید.